به نام خدا، سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید و همه عزیزانی که صدای منو میشنون. میلاد رضایی هستم و اینجا کانال شهر خورشیده. همین اول عذرخواهی میکنم بابت محدودیت‌هایی که در صحبت هست و دوستان خبر دارن، دوستان قدیمی، که یک روند درمانی 1 ماه 2 ماهه الان داره انجام میشه و هنوز بقیه حتی کشیده نشده و مراحل بعدیش مونده. این مثل قبل نمیتونم صحبت کنم، محدودیت دارم و تو این مدت هم همیشه با هوش مصنوعی ما کار میکردیم، صدا میذاشتیم. اما چون موضوع امروز بسیار مهمه، در سوریه اتفاقاتی داره رخ میده که خیلی خیلی مهم هست و بعد بهش بپردازیم، نمیشد اینو و مطالبشو در قالب هوش مصنوعی خدمتتون تقدیم کنم. پس بعد صحبت کردن من و بابت این محدودیت ها ببخشید، عذرخواه هستم. انشالله به زودی با تمام قدرت و به صورت خیلی تخصصی تر حضوری خدمتتون میرسم. اما اتفاقاتی که داره در سوریه میفته، دقت بفرمایید. سوریه در 2 هفته گذشته شاهد افزایش شدید خشونت ها بوده. گروه های مختلف، قبایل مختلف، احزاب مختلف با هم درگیر شدن. چرا؟ چون بخش اولش اینه که یک قحطی داره در سوریه رخ میده، پشت زمینه هست. رهبران قبایل و گروه ها و اونهایی که قدرت دستشون هست کاملا به این موضوع واقف شدن و میدونن که این قحطی در آینده نزدیک رخ میده. شروع کردن حملاتی انجام میدن که یک سری منابع رو بتونن در اختیار بگیرن، حالا یا منابع غذایی یا یک منابعی که اینها در آینده بتونن با غذا مبادله کنن. این اتفاقی هست که در داخل و بطن جامعه سوریه داره میفته. قبایل به همدیگه حمله میکنن و عملا اون یک پارچگی سوریه از بین رفته، خصوصا بعد از اقدامی که علیه علوی ها انجام شد و تروریست ها دیدن هیچ کسی باشون کاری نداره. اینها معذرت میخوام، زنان و دختران علوی رو میگرفتن و به بردگی جنسی وادار میکردن و میفروختن تا این حد. یا دزدی از خانه ها، مغازات، دیدن کسی باشون کاری نداره. خب اون طرف مقابل اهل سنت هم بخشایش درگیر این اتفاقات بود. داعش حملاتی انجام میداد که در قالب داعش نبوده. ببینید داعش 2 نوع حمله در سوریه انجام میده. یک سری حملاتی هست که با لباس رسمی خودش هست، حمله میکنه مثلا به تحریر شام، به کردهایی که اون شمال شرق سوریه هستن، به جاهایی میگیره، فرار میکنه، عقب نشینی میکنه، غارت میکنه. یک سری حملاتی انجام میده نیروهاشون که گروه‌های کوچکترشون برای خودشون، برای جمع‌آوری ثروت، قدرت و جذب نیرو، مثلا میان نوجوان‌ها و جوان‌ها رو میدوزن. اینها رو سعی میکنن با لباس اصلی داعش، با اون پرچم داعش انجام ندن. اینو به اسم قبایل مختلف سوریه یا مردم ناراضی سوریه فاکتور میکنن. اینها باعث شد که این حرارت در سوریه روز به روز افزایش پیدا کنه، خصوصا بعد از آتشبسی که یا اون شکستی که بگیم اسرائیل در مقابل ایران خورد، آمریکا در مقابل ایران خورد. خب هژمون غرب خیلی روی نقشه حساب باز کرده بود که اونها میان ایران و موتورش رو پیاده میکنن یا کاری میکنن ایران تغییر رفتار بده. اما این اتفاق نه تنها نیفتاد، بلکه ضرباتی که ایران به اسرائیل وارد کرد به همه کشورهای منطقه نشون داد که اسرائیل چقدر آسیب پذیره، حتی گروه‌های منطقه. و این یک اعلام خطر به اون اسرائیلی ها بود که گروه‌های مختلفی در سوریه هستن که اینها به فکر جهاد هستن. حالا یک جولانی این گذاشته اون وسط به عنوان نماینده خودش که جلوی این اتفاقات بگیره و تا الان این کارو کرده، مدیریت کرده. پشت پرده این جریان ها یه اتفاقات سیاسی هم داره میفته. گروه های بزرگتر، مثلا تروریست های تحریر شام، کرد های سوریه، اون PKK، اینها دنبال جذب اون منابع بیشتر هستن که عرض کردم بابت اتفاقاتی که در آینده ممکنه رخ بده و بحث تجزیه طلبی که در سوریه در حال پیشبرد هست. این اتفاقات رقم میزنه. مثلا کردها حمله کردن، مناطق مختلف رو گرفتن، اون آتش بس خودشون رو نقض کردن. کردهایی که تا 2-3 هفته پیش میگفتن آقا ما سلاح و زمین گذاشتیم. بارها در کانال تلگرامی من عرض کردم خدمت دوستان، حتی تو این تحلیل ها، که آقا اینا چرت و پرت میگن. ماهی 1 بار میگن ما تسلیم میشیم، سلاحو میذاریم کنار، دوباره فعال میشن. چه به علیه اسرائیل باشه، چه علیه ترکیه باشه، چه علیه سوریه باشه یا علیه ایران، عراق، فرقی نمیکنه. اینها رهبرانش یک سری خائن به تمام معنا هستن، دروغگو هستن. جایی که فشار بهشون بیاد میگن سلاحو میذاریم زمین، به صورت خیلی موذیانه میرن عملیات تروریستیشون تقویت میکنن. در طرف مقابل جولانی هست که با خیلی عظیمی از مخالفان خودش روبرو شده و روز به روز داره این افزایش پیدا میکنه، چون کارهایی که داره انجام میده همه در
خلاف منافع ملی سوریه است و داره به سمت منافع اسرائیل و آمریکا و اون پروژه خاورمیانه بزرگ حرکت میکنه. مدارک زیادی بیرون اومده که جولانی اصلا خودش نیروی اطلاعاتی اسرائیل بوده. تو دانشکده های اسرائیل مثلا مذهب و چیزا رو خونده و این سالیان سال اونجا آموزش دیده. حالا نیروی اسرائیل هم نبوده باشه، از اول اسرائیلی نبوده باشه، اینها در عراق اینو جذبش کردن، آمریکایی و سازمان اسرائیل روش کار کردن. این روایت به واقعیت نزدیکتره. کار کردن شده آدم خودشون و دارن باشون کار میکنه، همون کاری که با بن لادن انجام داده بودن. سالها اینا تجربه دارن. حالا این وظیفه داره چیکار کنه که سوریه رو به آرامی تجزیه کنه، بدون اینکه مردم سوریه مثلا دوباره رگ عربیتشون جوش بیاد و بخوان سوریه واحد باشن، بلکه اینها رو به جون هم بندازه، گروه ها از همدیگه خونریزی انجام بدن. این بشینه اون گوشه نگاه کنه، هر وقت خیلی آتیش بالا رفت بره اینها رو جدا کنه، بگه حالا از این به بعد فلان بهمان. ولی اون خونریزی که انجام میشه، اون اسیرگیری که از مردم سوریه از هم انجام میدن، قبایل از هم انجام میدن، باعث میشه که کینه و نفرت عجیبی بینشون برقرار بشه و اینها در آینده نتونن که با هم کنار بیان، متحد بشن علیه اسرائیل یا هر نیروی خارجی دیگر و عملا سوریه تجزیه بشه. خب این روند داره انجام میشه. اتفاقاتی که افتاد در بخش در روزی‌های دو روزی‌های سوریه بود که اینها تحت حمایت کامل اسرائیل بودند. اینها گروه‌های از اینها حملاتی انجام دادن، غارت‌های انجام دادن. خودشون میگن ما نبودیم، یه سری مردم عادی سوریه بودن که اینها از گرسنگی یا از رو فشار این غارت‌ها رو انجام دادن، اومدن به سمت ما پناهنده شدن. نیروهای مردمی سوریه یا نیروهایی که تو تحریر شام هستن، اون تروریست‌ها اینا دارن واقعیت رو می‌بینن دیگه. و حتی قبایل سوریه اینها گفتن آقا نه، در روزی‌های دو روزی‌ها دارن از اینها حمایت میکنن. حمله کردن به سمت سویدا و اونجا درگیری‌هایی در چند روز گذشته آغاز شد. هر زمانی که دو روزی‌ها داشتن شکست می‌خوردن، اسرائیل وارد عمل شد و شروع کرد بمباران کردن یا تهدید کردن. جولانی هم همیشه فتوا میداد که آقا اینها برادران ما هستن، الان دیگه برادر شدن، دوباره نباید خونشون ریخته شه. اینا گمراه شدن، توبه میکنن، برمیگردن که جلوی درگیری و سقوط سویدا رو بگیرن. اما از دو روز سه روز گذشته خب این روند افزایش پیدا کرد. گروه‌های مختلفی از سراسر سوریه بلند شدن اومدن سمت این منطقه که کارو یکسره کنن، چون اینها داشتن میرفتن به سمت اسرائیل. اصلا پرچم اسرائیل رو رسما بلند کردن، پرچم سوریه جدیدشون انداختن بیرون. جولانی احساس خطر کرد. این به بهانه‌ای که من میخوام بیام حمله کنم، تانکاشو اینها رو برداشت بیاره جلوتر، ادوات سنگین‌ترشو، که اینها رو کنترل کنه. اسرائیل حتی اینم تحمل نکرد، شروع کرد بمباران کردن. امروز دیگه به دمشق هم حمله کرد، به صورت گسترده در دمشق حمله میکنه. جنگندهاشون در آسمان دمشق پرواز میکنن، بالگردهاشون به راحتی عبور میکنن. یعنی شما با سنگ شاید بتونی اینها رو بزنی، اینقدر راحت با آرامی حرکت میکنن. در غزه جرئت ندارن اینجوری حرکت کنن که در دمشق دارن حرکت میکنن و نشون میده که برای یک سری نیرو پیاده کردن و حتی فتح دمشق دارن آماده میشن. هرچند که الان بیشتر در حومه دمشق دارن تمرکز میکنن، کوههای اطراف رو میگیرن، مراکز ژئوپلیتیکی حساس منطقه رو میخوان تصرف کنن که جای پای خودشون رو تحکیم کنن. امروز اعلام شد که در ظاهر 320 تا مرزبان میخواد بیاد که از دروزی ها حمایت کنه، ولی خب تعداد خیلی بیشتر. لشکرهای مختلف اسرائیل حتی از غزه بیرون کشیده شدن، دارن میان سمت سوریه. اینها اطراف دمشق آماده شدن، حمله میکنن و دمشق رو میگیرن. شک نداشته باشین. حالا یه کمی عقب جلو شاید بشه با سیاست هایی که دارن، نگاه میکنن حساسیت مردم سوریه چقدره و احتمالا سعی میکنن با یک نفر از خود سوری ها به عنوان فرمانده این کار انجام بدن. چون اگر خود اسرائیل بخواد رسما این کار به عنوان ارتشش انجام بده، خود سوریه کلا دوباره ممکنه با هم دیگه متحد بشن و اصلا کشورهای اسلامی منطقه مردمشون بلند شن. ببینید امروز مردم سوریه، مردم کشورهای اسلامی منطقه دارن میبینن، مردم دنیا دارن میبینن. دو تا خوانش از اسلام هست، خوانش اسلام آمریکایی و خوانش اسلام که ایران و مقاومت، محور مقاومت داره نشون میده. خب این ور تا زمانی که ایرانی ها و مستشاران ایران و نیروهای مقاومت در سوریه بودن، اسرائیل جرئت نداشت چپ سوریه نگاه کنه، خاک سوریه رو بیاد بگیره. حملاتی که انجام میداد، پدافند سوریه از 30 تا مثلا موشک 27 تاشو میزد، 2-3 تاش برخورد میکرد. با اون که حالا خیانت ها میکرد فرمانده های سوریه و
با اسرائیل بسته بودن، با کشورهای عربی بسته بودن علیه ایران، خصوصا در سال آخر بعد از 7 اکتبر. با این حال وضعیت سوریه در زمان بشار اسد خیلی ثابت بود. اصلا این وضعیت الان هست اصلا نبود. این جنایت ها، این هتک حرمت ها، اسیرگیری ها، نمیدونم فروختن برده اصلا نبود. شده لیبی اصلا. و اسرائیل جرئت نداشت وارد منطقه خاک سوریه بشه. خب اینها دیدن وقتی ایران رفت بیرون، ترکیه و کشورهای عربی منطقه اعلام کردن که ما ایران رو شکست دادیم تا سوریه، محور مقاومت اخراج شده و جولانی به عنوان نماینده ما، نماینده یک دولت سوری، عربی سوری اومده روی کار. خیلی هم دارن کمکش میکنن، پول گاز و نفت و برقشون رو دارن تأمین میکنن، حقوق سوری ها رو از جیب خودشون میدن، میلیون ها دلار. ترکیه با اینکه خودش مشکلات شدید مالی داره، آمریکا بهش دستور داده و این احمق هم داره انجام میده که مردم سوریه رو راضی نگه داره، بگین اینها نگن آقا شرایط بدتر از گذشته شده. با این حال این اعلام کردن این دولت نماینده ماست، نماینده اون اسلامی است که ما داریم، ما خودمون مشکلات منطقه رو با خودمون عربا با هم دیگه حل میکنیم، ایرانی ها نباید دخالت کنن. و وقتی کارمون با ایران تموم شد سراغ اسرائیل هم میریم. خب اینها با این شعارها اومدن روی کار و همون اوایل هم جولانی خیلی شعار میداد، فلان میکنن بهمان میکنن، اما به مرور دیگه مرحله به مرحله سطح تنش رو سعی کرد بیاره پایین تا جایی که گفت بلندی های جولان میدم به اسرائیل. ترامپ هم گفت خب باشه تحریمات رو برمیدارم و در واقعیت چه اتفاقی افتاده؟ تحریم ها سر جاش هست، اصلا تحریمی لازم نیست. اسرائیل داره میاد بمباران میکنه، پایین سوریه داره تجزیه میشه، کردها دارن تجزیه میشن، مسیر منطقه میانی سوریه توسط داعش داره فتح میشه، علیه جولانی کودتاهایی داره رخ میده. همه اینها رو بذارید کنار، یک نیروی خارجی مثل اسرائیل داره حمله میکنه و فتح میکنه. اینها دارن میبینن. خب تمام مردم منطقه دارن میبینن آقا اسرائیل به ایران حمله کرد، از 12 روز حمله کرد و ایران جانانه پاسخش داد. اینها مجبور شدن آتش‌بس رو قبول کنن، همونجوری که در مقابل یمن مجبور شد آمریکا بعد از 2 ماه بیاد آتش‌بس رو قبول کنه. اینها دارن میبینن هر کس که کوتاه بیاد چه بلایی سرشون میاد. دیدن که آقا جولانی کوتاه اومده، نه تنها کوتاه اومد بلکه پیشکش هم داشت و اسرائیل بلندی های جولان رو داد، خاک جنوب سوریه رو داره میده. خب با این حال اسرائیل داره روز به روز پیشروی میکنه، اما ایرانی ها کوتاه نیومدن، نه تنها کوتاه نیومدن بلکه سیلی زدن و این سیلی باعث شد که اونها آتش‌بس رو بپذیرن. و اینجاست که شما میبینید در سراسر دنیا پرچم ایران رو دارن میبرن بالا، جوانها و مردم آزاده، تعداد زیادی از شهروندای کشورهای مختلف دارن میبینن دیگه، میگن آقا تنها جایی که از اسلام داره علیه اسرائیل مقابله میکنه ایرانه و رهبر ایران رهبر تمام اینها هست، یعنی محور مقاومت. اینا یک پارچه دارن علیه آمریکا و هژمون غرب مبارزه میکنن و فقط بحث اسرائیل نیست، همه جانبه آمریکا و نیروهای غربی اومدن پای کار، بمباران کردن، جنگنده دادن، پدافند ایران از داخل با جاسوس هاشون زدن، شبکه‌های اطلاعاتی مختلف این کشورهای غربی با هم دیگه متحد شدن. با این حال 10-12 روز بعدش مجبور شدن خودشون آتش‌بس رو بپذیرن چون ایران شخم داشت میزد. خیلی از جادش کارهای عجیب و غریبی انجام میداد، با اینکه غافلگیر شده بود، با اینکه پدافندش از بین رفته بود تا حد زیادی یا ضعیف شده بود، ولی هرگز آسمان ایران تبدیل نشد به آسمان سوریه، لبنان و جاهای دیگه. همشون دارن میبینن. خب اینجاست که اینها پرچم ایران رو بلند میکنن و اسرائیل، آمریکا، اون رسانه هاشون به شدت دارن جنگ روانی میکنن که مردم ایران این حقیقت متوجه نشن، چرا که بخشی از داخل ایران هنوز داره صبح تا شب میگه بریم تسلیم بشیم، بریم مذاکره کنیم با آمریکا در مورد چیزهای دیگه مثل منطقه و جای دیگه. اونها هسته‌ای ما رو گرفتن، چیزی نداریم دیگه، بعد بریم مذاکره کنیم تسلیم بشیم، وگرنه به ما حمله میکنن. اینها همونهایی بودن که میگفتن فلانی اگه رأی بیاره، چه غالیباف چه جلیلی فرقی نمیکنه، آمریکا به ایران حمله میکنه، اسرائیل به ایران حمله میکنه. اینها اگر بیان، غیر از اصلاح طلبان هر کس بیاد یا غربگراها هر کس غیر از اونها رأی بیاد، دشمن به ایران حمله میکنه. ماها هستیم که جلوی جنگو میگیریم و تو 1 سال گذشته دیدید چه بلای سر کشور آوردن. اونجوری که رهبر ایران امروز صحبت کرد در دیدار با نیروهای قوه قضاییه و افراد دیگه، تأکید داشت که باید برخورد شدید انجام بشه و من بعید میدونم که اگر این برخورد انجام نشه، حتی رئیس قوه قضاییه هم حتی تغییر پیدا میکنه اگر این اتفاقات رخ نده، چون رهبری احساس خطر کرده که این بخش از این افراد محدود از کم تعداد جامعه تو سیاست دارن ریشه کشور رو با تیشه میزنن
حالا از هر حزبی هستن، هر چپ راست مهم نیست و باشون باید برخورد بشه و این کار انجام میدن و برخورد میکنن. خب شما میبینید که این اتفاق در کشورم تاکید شده میفته. حالا سوریه چه اتفاقی میفته؟ فعلا عقب نشینی ها داره انجام میشه. اجازه بدید حوادث امشب تا فردا بسیار مهمه، ما ببینیم چه اتفاقی میفته و حالا چون محدودیت صحبت دارم نمیتونم کامل جزئیات رو توی یک جلسه بگم. انشالله در تحلیل بعدی من مطالب تخصصی تری در مورد پشت پرده درگیری های سوریه و اهداف گروه های مخصوصی که فعالیت های عجیب و غریبی دارن صحبت میکنم. عذرخواهی میکنم بازم بابت این نوع صحبت کردن، عرض کردم بقیه رو هنوز نگیچیدم، محدودیت خیلی زیاده و با بزرگی خودتون ببخشید. هر جا بشه سعی میکنم با هوش مصنوعی متن بهتون انتقال بدم، اما ممنون میشم حمایت کنید، کانال رو به دوستانتون معرفی کنید و حتما عضو کانال تلگرام ایتا اینها بشید. اونجا تحلیل های کوتاه لحظه‌ای داریم ما، خصوصا شب‌ها که حالا یه سر کار نصف روز آدم، تحلیل های تخصصی میذاریم و با حوادث لحظه‌ای میریم جلو. خیلی ممنونم. حتما از کانال خودتون حمایت کنید. لینک حمایت در بخش توضیحات هست. تا اینجا من همیشه مدیون دوستان بودم. به 7000 نفر رسیده اعضای کانال. تشکر میکنم ازتون. انشالله هر جا هستی در پناه خدا باشید. انشالله به زودی با حمایت شما دوستان به درجات بسیار بهتر و بالاتری از رشد و کمال برسیم که بتونیم در خدمت ایران عزیز باشیم. یا علی، خداحافظ.